पाकिस्तान के बरादर पड़ोसी मुल्क ईरान में पाकिस्तान को निहायत कद्र की निगाह से देखा जा रहा है। कुछ दिन पहले हमने जिस वक्त जंग जारी थी वहां एक मुजाहिरा देखा। गुज़िश्ता रोज जब पाकिस्तान के लिए ईरानी वफ्द रवाना हो रहा था उस वक्त एक गाना ईरानी टेलीविजन पर नशर किया गया। ईरानी गुलकार की जानिब से पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर किया गया। आपको सुनवाते हैं। از صحرا تا کوها دعا برای صلح بود، در هر دل نوری از امید صلح بود. وقتی ابرای جنگ همه جا سایه افکند، این تو بودی که راه آرامش را نشان دادی. از اسلام آباد نوایی نرم برخواست، گویی مرهمی بر زخما گذاشت، چون برادری دست یاری دادی. پاکستان تو دلها را بردی، پاکستان از دل تشکر چراغ صلح را روشن کردی. تشکر فیلد مارشال، درود بر رهبریات. تشکر وزیر اعظم برای هر تلاش صلح‌آمیز. از طرف ایران این را میگوییم تو صدای صلحی، نور انسانیت. وقتی دنیا در تاریکی ها گم شده بود، تو صلح را برگزیدی نه راه جنگ را. وقتی دیوارهای ترس بلند شدن، تو با محبت همه راه ها را پیوند دادی. از تهران تا لاهور این صدا جاری، بزرگترین پیروزی است این سفری که دلها را